بیا پسرم، بشین، بدش به من عزیزم. بشین پسرم. ببین شاهنواز، دعوا تو هر خونه ای هست. من با مسکان خیلی حرف زدم، تو هم کمی درکش کن. شیراز تازه میخواستم برو مسکان، وسایلتو جمع کن، با شوهرت برو. مامان، من اگه میخواستم برم اون روزی میرفتم که بچه هامو با خودش برد. من پدرشونم. واسه همین از آغوش مادرشون به زور جداشون کردی بردی؟ آره؟ به خاطر خودخواهی یا غرورت؟ کی حق بردن بچه ها رو بهت داد ها؟ دین و مذهبم. پشت دین قایم نشو. دین به تو گفته مسئولیت تو ادا کنی. بچه معصوم و شیرخوره که منو از بغلم به زور بردی که مجبور بشم دنبالت بیام. رفتار اون بقال سر کوچه از رفتار پدری مثل تو بهتره. پسرم، تو از این حرفا دلگیر نشو. لطفاً به بچه‌هات فکر کن. این حرفا فایده‌ای نداره. به فکر بچه ها بودی که اومده اینجا؟ نه، مردم دارن پشت سرشون حرف میزنن. مامان اینم که میخواد دخترشو عروس کنه. واسه همین برای بستن دهن مردم به این گفته برو بچه ها رو بگیر. تو با من میای یا نه؟ آره میاد. چرا نیاد؟ برو مسکان، تو آماده شو، با شوهرت برو. من وسایلتو میارم. من هیچ جا نمیرم. چرا نمیری؟ تو چی میخوای؟ طلاق؟ نه شاهنواز، این حرف بدیامو به زبونت نیار. مسکان، اگه یه کلمه دیگه بگی میزنم تو دهنت. نه بذار بگه. میخوام بدونم چی میخواد. اول که فقط احترام میخواستم، ولی بعد از اینکه دیدم بچه ها رو با خودت بردی به این نتیجه رسیدم که با وجود اونا تو نمیتونی به من احترام بذاری. واسه همین من یه خونه جدا میخوام. پس میگی به خاطر تو خانوادم رو ول کنم؟ نه، من فقط خونم رو میخوام. مسئولیتش با منه. این حق منه و هیچ شوهری حق نداره به خاطر مامان و خواهرش زنش رو تحقیر کنه، مثل نوکرا براشون کار کنه، بعد با خار و ذلیل شدن مزدش رو دریافت کنه. من که تصمیممو گرفتم. میتونی بچه‌هاتو با خودت برداری ببری، ولی اگه میخوای من همراهت بیام باید خونه جدا بگیری. من از اون پسرا نیستم که با تهدیدهای زنم مادرم رو ول کنم. روش خوبیه که وقتی زن حقشو بخواد اونو به سرپیچی متهم کنن. ببینم من کی به تو گفتم اونا رو ول کن؟ تو میتونی باشون رفت و آمد کنی و هواشون رو داشته باشی، ولی خونه منو جدا کن. و اگه نمیخوای با من باشی خب نباش، با اونا زندگی کن، ولی گاهی یه سر بزن. ولی من دیگه نمیخوام بیشتر از این تحقیر بشم که تو نقش پسر خوبه مامان تو ایفا کنی. تو دیوونه شدی. من اشتباه کردم که واسه راضی کردنت اومدم. شاهنواز وایسا. اشتباه کردی. چرا مامان؟ اون از حقی که خدا بهش داده سوء استفاده میکنه. بچه هامو ازم میگیره، ولی من نمیتونم حق خودمو بخوام. اون شوهر منه و موظفه که بهم احترام بذاره و برام خونه فراهم کنه.